امشب در 24 واشنگتن به دنبال شکل‌دهی به آینده سوریه بعد از سقوط ناگهانی اسد. رسانه‌ها در آمریکا میگن کاخ سفید نگران قدرتگیری گروه‌های اسلامگرا در دمشق. نقش واحدهای پهپادی شاهین در پیروزی مخالفان اسد در سوریه. هیئت تحریر شام چطور از یک گروه کوچک به یک نیروی 30,000 نفری مجهز تبدیل شد؟ و حمله اسرائیل به انبارهای موشکی و تسلیحاتی شیمیایی در سوریه. اسرائیل میگه رفتن اسد نتیجه اقداماتش بوده، اما نگران خلأ قدرت در این کشور هم هست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وال استریت ژورنال میگه سقوط ناگهانی بشار اسد و فرار او از سوریه آمریکا رو با بحرانی تازه در خاورمیانه روبرو کرده و کاخ سفید حالا باید با واقعیت جدید قدرتگیری گروه‌های اسلامگرا در دمشق مواجه بشه. به نوشته وال استریت ژورنال دولت بایدن که تا دیروز مسئله سوریه رو در اولویت نمیدید، حالا باید به سرعت برای شکل‌دهی آینده سوریه بعد از اسد دست به کار بشه. نگرانی اصلی واشنگتن نقش رنگ گروه هیئت تحریر شام در دولت آینده سوریه است، گروهی که در فهرست سازمان‌های تروریستی آمریکا قرار داره. بنابراین جمهوری آمریکا در روزهای آینده با رهبران کشورهای منطقه گفتگو میکنه و تیمی از مقامات آمریکایی هم راهی خاورمیانه میشن تا راههای مدیریت این بحران رو بررسی کنند. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه، آرش علایی از کنگره و مریم رحمتی از نیویورک با ما هستن. سمیرا، با تو شروع میکنم. ابهامات زیادی برای همه به خصوص آمریکایی ها وجود داره که این گروه تحریر شام علیرغم رویکرد به نظر کمی میانه روتری که رهبرش نشون میده، چقدر میتونه تهدیدی برای امنیت آمریکا در خاورمیانه باشه؟ همینطوره، تردیدها اینجا در ایالات متحده بین مقام‌های سابق و فعلی آمریکایی بسیار زیاد هست. اگر صحبت‌های آقای بایدن رو در روز یکشنبه نگاه بکنیم، میگه که اینها الان دارن صحبت‌های درست انجام میدن. آقای جولانی در سخنرانی‌هایی که انجام میده حرفای خوب و حرفای درستی میزنه، اما نکته اینجاست که در آینده هم آیا همچنان همین حرفا، همین رویکرد و رویه رو ادامه خواهند داد یا نه؟ این برای دولت فعلی ایالات متحده یک سوال بزرگ هست. با افرادی طرف هستند که زمانی با القاعده و داعش بیعت کرده بودند، بعدتر نظر خودشون رو عوض کردند، الان سمت و سوی ملی گرایی به خودشون گرفتند، فکر میکنند که برای آینده، برای استقلال، برای حاکمیت ارضی سوریه دارن میجنگند. اما ایالات متحده معتقده که باید دید که چقدر این حرفها میتونه درست باشه و ممکن هست آیا در آینده اینها بخوان رویکرد خودشون رو عوض کنند یا نه. این برای ایالات متحده بسیار مهمه، به این دلیل که اگر نگاه بکنیم هم در این چند روز اخیر، هم زمانی که اولین پیشروی‌های گروه هیئت تحریر الشام آغاز شد، راجع به داعش بسیار ابراز نگرانی کرده بودند. مشخصا اون زمان آقای بلینکن هشدارهای بسیار زیادی داده بود. آمریکایی‌ها خیلی نگرانند که در خلأ قدرت فعلی، یعنی هم با رفتن اسد و ارتشش، هم با نبود نیروهای روسی، نیروهای جمهوری اسلامی، یک خلأ قدرتی که اتفاق افتاده، این باعث بشه که داعش دوباره بخواد اونجا یک قوتی بگیره. داعشی که ایالات متحده در یک دهه گذشته بسیار بابتش دچار دردسر شده، از دوران اوباما، بعدتر در دوران ترامپ 3 رئیس جمهور ایالات متحده درگیر مسائل سوریه بودند. 2 رئیس جمهور مشخصاً با داعش باید سرکله می‌زدند، باید راهی پیدا می‌کردند، باید درگیری‌ها رو کنترل می‌کردند. اینها الان بسیار نگرانند که دوباره در شرایط فعلی بخواد داعشی ظهور بکنه. از طرف دیگه بحث کردها هم هست، بحث درگیری‌های یک دو روز گذشته مشخصاً در منبج هست بین نیروهایی که ترکیه اونها رو حمایت میکنه، کردهایی که آمریکا اونها رو حمایت میکنند. اون چیزی که فعالانه ایالات متحده، یعنی یک نبرد داغ فعلی هست که ایالات متحده باید سر و سامان بده، باید دخالت فعال بکنه، اون بحث نیروهای کردش هست که تحت حمایتش هستند با نیروهای ترکیه در شمال شرقی سوریه. این یک بحث دیگه این که اسرائیل میخواد در
اون پایین در مرزهای جولان که وارد شده نیرو مستقر کرده. اونجا چه خواهد کرد؟ اسرائیل پیش از اینکه این اقدامات رو انجام بده به ایالات متحده اینها رو خبر داده بود و در یک نگاه کلی‌تر این حیات تحریر الشامی که آمده مستقر شده، اینها چه کسانی هستند، چه میگن، رابطهشون با ایالات متحده در آینده چه خواهد شد، این نگرانی ها وجود داره. اگر چه که ایالات متحده داره استقبال میکنه از اینکه دست جمهوری اسلامی از سوریه کوتاه بشه، این رو یک امر مثبت میدونن. معتقدن که اون ترانزیت سلاح به حزب الله از این طریق میتونه متوقف بشه. اما آینده همچنان برای اینها روشن نیست. با گروهی طرف هستن که همچنان گروه تروریستی مینامند، هرچند که گفتند که نسبت به اینکه بخوان این گروه را از فهرست گروه ها و سازمان تروریستی در بیارن، جولانی رو به عنوان تروریستی که معرفی نکنند، گفتند حاضرن راجع به اینها فکر بکنن. یعنی اینطور نیست که 0 و 1 باشه و این کارها رو نخواهند بکنن. منتظرن ببینند که چگونه دولتی مستقر خواهد شد، یک، و بعد رابطه اون دولت با ایالات متحده چه خواهد شد. سفرهایی رو خواهند کرد. آقای جک سالیوان این هفته که آغاز کردیم به اسرائیل سفر خواهد کرد، با کشورهای دیگر، با اردن، با قطر هم ایالات متحده داره فرداد در این رابطه صحبت میکنه. یک آینده بسیار نامعلومیه فرداد، حداقل در اینجا مقابل ایالات متحده این آینده رو نامعلوم میدونند. حین صحبت‌های سمیرا هم تصاویر زنده رو از دمشق می‌دیدید، جایی که آتش‌بازی برای شادی رفتن اسد در جریان هست. آرش، وال استریت ژورنال میگه این مشکل برای آقای بایدن هست، اما آقای بایدن چند هفته بیشتری در کاخ سفید نیست. واقعیتش اینه که این دردسر از آن دولت بعدی، دولت ترامپ خواهد بود. این آقای ترامپ که خب یه پستی گذاشت همون موقعی که دولت اسد سقوط کرد، گفت این جنگ آمریکا نیست و نباید دخالت نظامی داشته باشه. و بعد از اون هم دیدیم جمهوری خواها اینجا در کنگره آمریکا صف کشیدن پشت سر آقای ترامپ. حتی اون سناتورها و نماینده‌های مجلسی که خیلی نسبت به جمهوری اسلامی و حکومت اسد خیلی تندرو بودن یا حتی خواهان سرنگونی دولت اسد بودن، در این 2 روز دیدیم بیانیه هایی که دادن پشت سر آقای ترامپ هست. نه صحبتی میکنن از دخالت نظامی، نه اینکه چه اتفاق قرار است اونجا بیفتد. سناتورهای مثل سناتور جیم ریش که رئیس نفر دوم در واقع کمیته روابط خارجی سنا هست، یا سناتور لنگفورد، ایشون هم جزو کمیته روابط خارجی از حزب جمهوری خواه، بیشتر خواستن از مردم که برای سوریه دعا کنن و هیچ به طور مشخص نگفتن که سیاست دولت آمریکا چه خواهد بود. از اون طرف وال استریت ژورنال گزارش میداد دموکرات‌ها بسیار شاکی هستند از آقای بایدن، به خاطر که میگویند دولت بایدن در این زمینه بسیار کند عمل کرده است، ابتکار عمل رو داده است به دونالد ترامپ. هنوز آقای ترامپ وارد کاخ سفید نشده است. به نظر میاد اوست که سیاست خارجی رو داره برای دولت جهتش رو حداقل مشخص میکنه. او بود که به فرانسه سفر کرد، با مکرون و زلنسکی دیدار کرد. این هفته او بود که موقعی که حکومت اسد سقوط میکرد در کاخ الیزه داشت با مکرون حرف میزد. اوست که اول پیغام آنلاینش منتشر شد در مورد آینده سوریه. برای کاخ سفید برای بایدن 48 ساعت طول کشید. ایشون در واقع حکومت اسد شب جمعه سقوط کرد، تا یک شنبه طول کشید کاخ سفید یک بیانیه‌ای بدهد و بگوید حالا نگرانی‌هایی دارد. غیر از اون هم مطبوعات آمریکا گزارش میدن که ارتش این کشور، ارتش آمریکا در طول 24 ساعت گذشته به بیش از 75 موضع از مواضع نیروهای گروهایی که به گروه‌های تروریستی مخصوصا آیسیس نزدیک هستند یا خلافت داعش، اونها رو بمباران کرده است. از جنگنده‌های A-10 و F-15 استفاده شده است و همچنین بمب افکن B-52 B-52 بمب افکنی است که فرداد 35 تن قابلیت حمل بمب دارند. اینکه آمریکایی‌ها در حمله دیروز از B-52 استفاده کردن نشان دهنده گستردگی اون اهدافی است که مورد هدف قرار دادن. به نظر میاد که بیشتر این اهداف در منطقه شرقی سوریه بودن، نزدیکتر به دمشق. و الان هم آمریکایی‌ها میگن اگر احتیاج داشته باشد به مواضع دیگری از گروه‌های خلافت اسلامی هم حمله خواهند کرد. یک داستان دیگه هم که اینجا مورد توجه قرار گرفته خود آقای الجولانی است، فردی که به نظر میاد چندین سال پیش توسط آمریکایی‌ها دستگیر شده بود در عراق به خاطر که عضو داعش و القاعده بوده است. ایشون به نظر میاد در طول حداقل چند روز آینده در یک ترانسفورمیشن، در یک چرخش 180 درجه‌ای از یک جهادی ضد آمریکایی، ضد یهود، ضد
ضد صهیونیستی تبدیل شده است به یک رهبر جهانگرای خیلی آینده نگره که الان میخواهد تمام گروه‌های سیاسی و مذهبی رو همه رو گرد هم بیارد. اینجا در واشنگتن همونجوری که سمیرا هم گفت با خوشبینی محتاطانه نگاه میکنن به الجولانی، ببینن صحبتاش چقدر با حرفاش یکی خواهد بود. مریم، میدونیم که این جنگ طولانی بالای یک دهه‌ای در سوریه بازیگران بین‌المللی زیادی داشته، از ایران بگیر تا ترکیه، از روسیه بگیر تا ایالات متحده آمریکا تا اردن. وضعیت الان اونجا در سازمان ملل چطوره و شورای امنیت چه برنامه‌ای داره برای بررسی موضوع بعد از سقوط اسد؟ همینطور فرداد، سرنگونی ناگهانی رژیم اسد اینجا در سازمان ملل واکنش‌های گسترده‌ای رو به همراه داشته. به باور دیپلمات‌ها اینجا این سقوط تنها یک تغییر داخلی نیست و پیامدهاش فراتر از مرزهای سوریه میره. از یک طرف اعضای جامعه جهانی امیدوارند که سقوط حکومت اسد فرصتی خواهد بود برای آینده بهتر برای سوری‌ها و از طرفی هم نگرانند که بازیگران منطقه‌ای از وضعیت کنونی در سوریه سوء استفاده کنند. اما اونچه که من از دیپلمات‌ها اینجا میشنوم، مخصوصا دیپلمات‌های دولت‌های غربی مثل بریتانیا، فرانسه و ایالات متحده آمریکا، اینه که اونا میگن سقوط رژیم اسد یک شکست بزرگ مخصوصا برای جمهوری اسلامی هستش و اسرائیل رو قوی‌تر میکنه و فکر میکنن که جمهوری اسلامی نقشش به شدت ضعیف شده در منطقه. در همین مورد من با رابرت وود، نماینده ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل، در مورد تاثیرات سقوط رژیم اسد بر جمهوری اسلامی پرسیدم. فکر میکنم چیزی که دیدیم اینه که این به اصطلاح محور مقاومت خیلی ضعیف شده. کارهایی که پیشتر میکردن رو دیگه نمیتونن بکنن. البته باید ببینیم در روزها و هفته‌ها و ماه‌های آینده در دمشق چه اتفاقی میفته. اما روشنه که ایران ضعیف‌تر، حزب الله ضعیف‌تر، حماس ضعیف‌تر و اسرائیل قوی‌تری رو شاهد هستیم. ما می‌خوایم اطمینان حاصل کنیم که بازیگران شرور از شرایط کنونی سوریه سوء استفاده نکنند، چون همه چیز خیلی شکننده است و با سرعت اتفاق میفته. بنابراین فکر می‌کنم چیزی که برای رژیم اسد اتفاق افتاد یک شکست آشکار بود برای ایران و روسیه، یعنی عروسک گردان اصلی. فردا تقریباً 1.5 ساعت دیگه اینجا در مقر سازمان ملل اعضای شورای امنیت جلسه پشت درهای بسته در مورد تحولات سوریه برگزار خواهند کرد. این جلسه به درخواست روسیه، یکی از حامیان اصلی بشار اسد، برگزار میشه. روسیه درخواست داده بود تا پیامدهای سقوط حکومت اسد و تاثیراتش بر مأموریت صلح‌بانی سازمان ملل در بلندی‌های جولان بررسی بشه. اون هم پس از اینکه نیروهای اسرائیلی برای اولین بار در سالها و دهه‌های گذشته وارد منطقه حائل تحت نظارت سازمان ملل در بلندی‌های جولان شدند. اما بریتانیا خواستار این شده که آجندای جلسه متمرکز باشه بر اونچه که داره روی زمین در سوریه اتفاق میفته، متمرکز باشه بر تحولات و آینده سوریه، اینکه این مخالفان در واقع میخوان چه نوع دولتی رو در سوریه تشکیل بدن. همون نگرانی هایی که همکاران هم سمیرا و آرش بهش اشاره کردن اینجا هم وجود داره، اینکه دقیقاً چه در انتظار سوریه خواهد بود. باید بگم که دقایقی قبل سخنگوی دبیرکل سازمان ملل گفت که اوضاع در بلندی‌های جولان آرومه و همچنین حضور نیروهای اسرائیلی رو هم تایید کرده و در واکنش جداگانه دبیرکل سازمان ملل و کمیسر عالی حقوق بشر این سازمان خواستار پاسخگویی عاملان و ناقضان حقوق بشر از جمله رئیس جمهور و مقامات پیشین سوریه هستند. و موضوع دیگری که اینجا در سازمان ملل مورد بحث قرار داره وضعیت بشردوستانه در سوریه هستش. مردمی که حالا در واقع از شهرهای تحت کنترل قبلا نیروهای حکومت سوریه و حالا تحت کنترل مخالفان خیلی ها جابجا شدند، پناهگاه ندارند و باید کمک‌های بشردوستانه ارسال بشه و به همین دلیل هست که اعضای جامعه جهانی دارن در این مورد هم بحث و گفتگو میکنن تا بتونن کمک‌های بشردوستانه بیشتری رو به سوریه بفرستن. ممنونم از هر سه شما، مریم رحمتی در سازمان ملل، سمیرا قرایی در وزارت خارجه و آرش علایی در کنگره
آمریکا. مریم کوتاه به بلندی‌های جولان اشاره کرد. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم اتفاقا بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل داره صحبت می‌کنه و همین لحظاتی پیش گفتش که اسرائیل هرگز از بلندی‌های جولان خارج نخواهد شد. باید دید که دولت جدید سوریه چه رویکردی نسبت به اظهارات این چنینی خواهد داشت. روزنامه فاینانشال تایمز به نقل از یک منبع در داخل حکومت ایران گزارش داده تهران از یک سال پیش به بشار اسد بی‌اعتماد شده بود. در این گزارش آمده که از نگاه جمهوری اسلامی بشار اسد خودش رو با عواملی در منطقه غیر از تهران همسو کرده بود. فاینانشال تایمز نوشته بشار اسد در دیدار چند روز پیش با عباس عراقچی گفته بود عقب نشینی از حلب تاکتیکی بوده، اما عراقچی به او پاسخ داده تهران دیگه موقعیتی نیست که بتونه برای اون نیروی بیشتری بفرسته. این در حالیه که وزیر خارجه جمهوری اسلامی دیروز به صدا و سیما گفت اسد از تهران درخواست کمک نظامی نکرده بود. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول به ما پیوسته. خانم برادوس، واقع گرایانه آیا واقعا دیگه موقعیت در شرایطی بود که ایران بتونه هیچ کمک معناداری به اسد برای بقا بکنه؟ مثلا تا آخرین لحظه جمهوری اسلامی سعی کرد که نیروهای هشت شبی، نیروهای شبه نظامی عراقی رو به کمک اسد برسونه که اونجا دچار مشکل شد و دیگه به نظر من اینجا راهی پیدا نکرد که ازش حمایت کنه. و این گزارشاتی که خب مطمئنا مقامات جمهوری اسلامی دارن سعی میکنن سناریو رو عوض کنن و این شکست تاریخی رو با یک سناریوی جدیدی که خودشون به اسد پشت کردن و نخواستن حمایت کنن یا اسد خیانت کرد، اینجا میخوان تغییر بدن و واقعیتی که وجود داره و پروژه محور مقاومت شکست خورده میخواد از اینجا رد بشن. ولی خب آخرین تلاششون همونطور که گفتم فرستادن شبه نظامیان از طریق عراق بود که دیدیم خود حکومت شیعه سودانی نتونست چنین برنامه‌ای رو اجرا کنه. مقتدا سعد اومد بیانیه‌ای که داد و خواست که سوریه عراق به هیچ عنوان دخالت نکنه. همزمان با وزیر خارجه عراق وقتی که کنار وزیر خارجه ایران ایستاده بود در بغداد بعد از جلسه‌ای که بین طرفین بود، حتی دولت ساخته شده اسد هم وزیر خارجه اون جلسه بود، در مقابل دوربین‌ها وزیر خارجه عراق گفت ما فقط از نظر دیپلماتیک میتونیم به سوریه کمک کنیم. یعنی تمام اون سرمایه‌ای که جمهوری اسلامی گذاشته بود که از عراق به عنوان حیات خلوت جمهوری اسلامی شناخته شده استفاده کنه در حفظ اسد در قدرت، در اینجا شکست خورد. و برای همین من این سخنانی که از مقامات جمهوری اسلامی که با روزنامه‌های غربی دارن مصاحبه میکنن که ما بارها در مورد این راپورت‌ها و این گزارش‌ها صحبت کردیم، به نظر من نباید زیاد به این گفته‌ها اعتنا کرد. آقای فرهمند، این که بی‌اعتماد شده بود جمهوری اسلامی به بشار اسد چقدر شواهد عینی روی زمین هم داره؟ دیده بودیم که این اواخر که بشار اسد کمی به نظر کنترل بیشتری بر کل کشور پیدا کرده بود، رویکرد متفاوتی با بعضی از کشورهای عرب منطقه و حتی شاید تا اندازه ترکیه داشت برقرار میکرد. چقدر ممکنه این تنش ایجاد کرده بود بین دمشق و تهران؟ ببینید، این رویکرد متفاوتی که سوریه در ماه‌های گذشته با کشورهای عربی پیدا کرده بود، این که دوباره به جامعه عربی، به اتحادیه عرب بازگشت، سفارت عربستان در دمشق همین چند ماه پیش بازگشایی شد، اینها چیزی نبود که خلاف خواسته ایران باشه و اینها رو نمیشه تعبیر کرد به اینکه او به ایران پشت کرده بود. حتی وقتی اشاره میکنن به اینکه در اون بیانیه شورای همکاری، بیانیه اتحادیه عرب که در اون به جزایر سگانه هم اشاره، عملاً سوریه هم در رایگیری در این شرکت داشت، اون هم چیزی نیست که بشه خیلی به عنوان پشت کردن در نظر گرفت. سوریه همیشه در سالهایی که عضو اتحادیه عرب بود همیشه این بیانیه‌ها صادر میشد و همیشه هم اونجا در سوریه در رایگیری شرکت داشت. ایران هم دلخور نبود، چون میدونست که انتظار این که بخواد سوریه اونجا مخالفت کنه انتظار واقع بینانه‌ای نیست. اساساً این اهمیتی نداشت. این بیشتر الان در فضای مجازی بهش خیلی اشاره میشه، وگرنه برای جمهوری اسلامی اهمیتی نداشت. و مسئله اینه که اگر که میخواست جمهوری اسلامی زودتر آگاه بود از اینکه اسد در حال سقوطه، الان شماری از نیروهاش 500 نفر از نفراتش در لاذقیه سرگردان نمونده بودند. الان شماری زائر در دمشق سرگردان نمونده بود. الان اینقدر اونجا تسلیحاتی که هنوز از سپاه پاسداران بر جای مونده و اسرائیل داره بمباران میکنه بر جای نمونده بود، یا حداقل تدبیری میاندیشید برای اینکه این سقوط به گونه‌ای باشه که اینقدر به بهای آبروش تمام نشه. شگردی جمهوری اسلامی یاد گرفته اصلا در سالهای اخیر به ویژه
که وقتی که میخواد یک چیزی رو بباورانه به دیگران، به جای اینکه اینو بیاد از رسانه‌های خودش تبلیغ کنه، میره به شکلی از طریق خبرنگاران رسانه‌های خارجی که گویا خیلی در جریان این ترفندهای جمهوری اسلامی نیستند، به اونها به عنوان منبع آگاه، به عنوانی که خبر زیرمیزی دارن به شما میدن، به اونها میده و اونها به گمان اینکه یک خبر در ناگفته ای رو پیدا کردن میرن منتشر میکنن و الان میبینید این خبر فاینانشال تایمز نمونه از اینه. در واقع خط تبلیغاتی جمهوری اسلامی به یک شیوه هوشمندانه تری به این شکل منتشر میشه. سوابق دیگری هم داره، در گذشته از این جور خبرها ما کم نداشتیم. در واقع نمیخوان اعتراف کنند که اگر که به کمک اسد نرفتن مانع سقوطش بشن، نه از سر این بود که او بهشون پشت کرده بود، بهش اعتماد نداشتن، بلکه به خاطر این بود که نمیتونستن این کار رو بکنن و اینکه از قبل پیش بینی می‌کردند هم و بهش هشدار داده بودند هم این هم مطلقاً درست نیستش. اینا غافلگیر شدن ولی چون نمیخوان اعتراف کنن که غافلگیر شدند، این سناریو رو ساختن و میخواهند که بباورانن. خانم برادوس، حالا کم و کیف این میزان اطلاع داشتن از اینکه چقدر شکننده است دولت بشار اسد به کنار، شکی نیست که سقوط او ضربه مهمی است برای جمهوری اسلامی در منطقه. یکی از مهمترین متحدانش رو از دست داده، کریدورش رو برای رسوندن سلاح به حزب الله لبنان از دست داده و گمان میکنم این خطر الان برای جمهوری اسلامی وجود داره که گروه‌های سنی در عراق هم متأثر بشن از آنچه که در سوریه داره اتفاق میفته. خب مطمئنا دولت به نظر من کشور بعدی عراق خواهد بود بعد از سقوط، حتی قبل از سقوط اسد، وقتی که گروه‌های تحریر شام خیلی نزدیک شده بودند به حلب. چیزی که در مطبوعات عربی وجود داشت مثلا در بین فعالین عراقی که مخالف حضور جمهوری اسلامی در عراق هستن این بود که باید عراق هم مردم عراق هم یک به پا خیزن و جمهوری اسلامی و سپاهش رو از عراق اخراج کنه و این ترسی که به نظر من الان گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت ایران در عراق باهاش مواجه هستن. درسته دولت عراق ممکنه دولت متفاوتی باشه، سعی کردن خب با مشروعیتی که دارن نظر انتخاباتی و سیستمی که سعی کردن با حمایت آمریکا بعد از صدام به قدرت رسید سیستمو بهتر جلو ببرن، ولی خب ترسی که الان در عراق وجود داره و بعد از اعتراضات 2019 تشرینی ها وجود داره و این موضوع رو بیشتر بولد کرد، بیشتر روش تمرکز کردن، اینه که تمام اون شکستایی که دولت عراق بعد از صدام باش مواجه شده و نتونست اون دولتی باشه که خواسته مردم خودش رو اجرا کنه، حضور جمهوری اسلامی، گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی، مثلا این مورد رو همونطور که گفتید سنی‌های عراق خیلی بهتر درک می‌کنن. مناطقی که بعد از شکست داعش توسط هشت شعبی و گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی دارن کنترل میشن، مناطقی هستن حتی به سنی‌ها اجازه برگشت به خانه‌های خودشون رو نمیدن و اون خشم و اعتراضی که در مناطق سنی هست رو اگر کنار اون خشم و تنفری که گروه‌های شیعه، مردم خب شیعه مثل نجف، مثل بصره، اینا رو در نظر بگیریم که از حاکمیت گروه‌های شبه نظامی و اون کراپشن یا فساد دارایی که دارن، اداری که دارن، خشمگین هستن، ایران هر وقتی کنار هم می‌بینیم و موضوع کردها در کردستان عراق هم که می‌دونیم خب جمهوری اسلامی از طریق نفوذی که داشته در حکومت شیعه، اکثریت شیعه عراق سعی کرده فشارها روی اقلیم کردستان بیشتر کنه، می‌بینیم سه تا گروه وجود داره که مخالف حضور جمهوری اسلامی در عراق هستن. برای همین من میگم اگر الان دولت عراق خودش رو دور نکنه از جمهوری اسلامی و سعی نکنه دور بیسته و سیاستش رو تغییر بده در داخل، در مورد این سه موردی که گفتم، اینجا احتمال داره که دومینوی بعدی کشور عراق باشه، ولی خب متفاوت‌تر خواهد بود سناریوها از لبنان، حزب الله و چیزی که در سوریه داریم. آقای فرهمند، این برای حزب الله لبنان الان به چه معناست این تحولات؟ وقتی کریدورشون رو برای گرفتن سلاح از ایران از دست دادن، در داخل خود لبنان با حملات سنگین اسرائیل روبرو شدن، رهبرشون رو از دست دادن و حتی در خود سوریه الان می‌بینیم که اسرائیلی‌ها بخشای بیشتری از بلندی‌های جولان رو گرفتن. چه معنایی برای حزب الله در لبنان خواهد داشت؟ اجازه بدین که این عراق رو هم منم دربارش توضیحی بدم، نظر خودم رو بگم تا بعد به لبنان بپردازیم. در خصوص عراق من به نظرم اتفاقا اگر قرار قطعه بعدی دومینو اگر ایران باشه راحت‌تره، مهره راحت‌تری تا عراق. در عراق اوضاع دشوارتره، یعنی وضعیت شبه نظامیان شیعه در عراق خیلی تفاوت داره با وضعیت حزب الله در لبنان. آنچنان شبه نظامیان شیعه در عراق در بدنه سیاسی و اقتصادی عراق تنیدند که اینها رو نمیشه کند از اون بدنه به این راحتی
و از طرف دیگه اینها مانند حزب الله وابسته به ایران نیستند، وابستگی مالی به ایران ندارند، خودشون به منابع مالی سرشاری دسترسی دارند، در داخل حکومت در جای جای حکومت هستند، در حالی که حزب الله یک سهم مشخصی بیشتر نمیتونست در سیاست لبنان داشته باشه. اما در عراق اینها در مجلس و در دولت، در ارتش، در همه جای عراق نفوذ دارند و این نفوذ اساساً قابل کندن نیست به این راحتی. مستقل از ایران میتونن به حیات خودشون ادامه بدن، مستقل از ایران میتونن نفوذ خودشون رو داشته باشن. و دیگری عامل خارجی است. یعنی اگر الان ببینیم که در سوریه اوضاع دگرگون شد، اسرائیل و ترکیه دو عامل اصلی بودن. اما در مورد عراق ما هنوز به نظر نمیرسه که قدرت خارجی در همسایگی مانند ترکیه، عربستان مثلا باشه که بخواد دو مرتبه بیاد عراق رو برگردونه به اون وضعیتی که شبه نظامیان سنی اومدن قوت گرفتن، عراق رو ناامن کردند، درگیری میان اینها شد و داعش اومد و این جنگ ها و آمادگی هم ارتش و هم شبه نظامیان شیعه عراق بیش از اونه که بخوان اینها هم اونجا دچار این غافلگیری بشن. بنابراین عراق اتفاقا قطعه آسانی نیست، ولی ایران وضعیتش الان در ضعف بیشتری هست. اگر که بخواند برخلاف کاری که در بار قبل آمریکا کرد که میگفتن که آمریکا اول رفت از سراغ افغانستان و عراق بعد سراغ ایران می‌خواست بره و هیچ وقت اتفاق نیفتاد، حالا این بار به جای عراق اگه سراغ ایران برند شاید زودتر به نتیجه برسند. من دیگه خیلی به حزب الله نپرداختید، ولی این به نظرم نکته مهمی بود. همینو به اجازه بدید خواهش میکنم از خانم برادوس بپرسم، چون طبیعتا برای بیننده های ما هم خیلی مهم و جذاب میتونه باشه. چقدر فکر میکنید که ایران ممکنه در مرحله بعدی این تغییرات در خاورمیانه باشه؟ برمیگرده به اینکه سیاست جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود، چون که تمام بازوهای اون اختاپوسو که بریدن خب برمیگرده به سر اختاپوس که در داخل ایرانه و اینکه تا چقدر جمهوری اسلامی میخواد نرمش نشون بده و با این فشارهایی که باش روبرو هست میخواد به مذاکرات برگرده یا اون جام زهر رو بنوشه. به نظر من جام زهر رو خواهد نوشید و نرمه نشون خواهد داشت. با اون رفتاری که از جمهوری اسلامی سراغ داریم به نظر من تغییراتی رو انجام خواهد داد در مقابل نه مردم ایران نه در داخل، در مقابل سیاست خارجی خودش برای الان. ولی در مورد عراق گروه‌های شبه نظامی قدرت ثابت ندارن، در آخرین انتخابات باختن، سعی میکنن الان با بودجه‌ای که تصویب شده جای پای خود رو قوی کنن. اگر وقت بگذره مثل حزب الله چنین محکم جای پای خود رو محکم خواهند کرد، ولی فعلا در این مرحله نیستن. در مورد حزب الله یک نکته خیلی مهمی وجود داره. الان اسرائیل بلندی‌های بلندترین کوههای سوریه رو گرفته که هرمن هست و این بلندی‌های بلندترین کوههای سوریه به اسرائیل این قدرت رو میده که هم لبنان رو مورد دید خودش قرار بده، هم این کوه بین مرز لبنان و سوریه و اسرائیل وجود داره. داشتن این کوه تحت کنترل اسرائیل یعنی اینکه میتونه راحت یک دید قوی داشته باشه نسبت به حملاتی که به اسرائیل بشه و نسبت اون حرکاتی که حزب الله انجام میده، گروه‌های تحریر شام در داخل سوریه انجام میده. برای همین به نظر من چیزی که الان اسرائیل داره جلو میره در سوریه در این موقعیتی که الان هست، تونسته این کنترل این کوه‌ها به اسرائیل این قدرت رو میده که در لبنان حزب الله هم زیر نظر داشته باشه. حالا بماند که خب میدونیم خط اتصال حزب الله به سوریه و به اون انبار مهمات و نیروهای قوی که داشت اونجا قطع شده و حزب الله در داخل لبنان میتونه خفه بشه و تنها به عنوان یک نیروی سیاسی خواهد ماند. شما هم همینطور فکر می‌کنید آقای فرهمند؟ آیا میتونه شروع پایان حزب الله لبنان باشه؟ ببینید حزب الله در لبنان و جایگاهی که داره این هستش که در کشوری است که تقسیم بر اساس لبنان و به اصطلاح زیست طایفگی به قول خودشون، یعنی پیروان هر مذهب منافع اون مذهب خودشون، جامعه خودشون، بهتر اینطور بگیم، جامعه مسیحی، گروه شبه نظامی مقصودم هست. همین رو میخوام بگم، یعنی هر جامعه‌ای که در لبنان هست بر اساس مذهبی که دارن، اینها اول براشون تأمین منافع خودشون مهمه و اینکه یک گروهی وجود داشته باشه، حزبی که منافع اینها و امنیت اینها رو تأمین کنه. حزب الله به هر حال چه ضعیف باشه چه قوی، برای شیعیان لبنان تنها پناهگاهه و تنها گروهی است که میتونه منافع اینها رو در کنار جنبش عمل، البته که جنبش عمل هم گروه دیگر شیعی است اما مانند حزب الله مسلح نیست، تنها گروهی است که میتونه امنیت حزب الله رو تامین بکنه و فعلا هم جایگزینی به نظر نمیرسه داشته باشه. تا وقتی که حزب الله این توان رو داره در اینکه حفظ
امنیت و منافع جامعه شیعه لبنان همچنان به حیات خودش ادامه خواهد داد، اما نه به قدرت قبل. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، و مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه. فاینانشال تایمز میگه گروه شورشی هیئت تحریر شام که تا 5 سال پیش تنها گروهی کوچک در سوریه بود، حالا به یکی از قدرتمندترین نیروهای نظامی کشور تبدیل شده. به گزارش فاینانشال تایمز، این گروه بعد از آتش‌بس با ترکیه و روسیه در سال 2020 ساختار نظامیش رو بازسازی کرد و حالا با حدود 30,000 نیروی جنگی به ارتشی منظم با فرماندهی متمرکز تبدیل شده. هیئت تحریر شام که مقر اصلی اون در استان ادلب قرار داره، علاوه بر آکادمی نظامی دارای یگانهای تخصصی متعددی از جمله پیاده نظام، توپخانه، عملیات ویژه، تانک، پهپاد و تک‌تیراندازه. به گزارش رسانه‌ها، واحد پهپادی و موشکی نیروهای شورشی سوریه موسوم به شاهین نقش مهمی در پیشروی سریع نیروهای مخالف علیه ارتش اسد داشته. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، از کجا آمده این همه تجهیزات؟ در درجه اول از خود حکومت سوریه، یعنی تجهیزاتی که از نیروهای حافظ اسد به غنیمت گرفته شده منبع اصلی تجهیزات تحریر شام و بسیاری دیگه از گروه‌های مخالف بشار اسد بودند و البته بخش دیگری از این تسلیحات هم از روش‌های دیگه به دست اومده، از گروه‌ها بین هم دیگه بدبستون دارن و طبیعتاً بخشی از اونها هم از به خصوص برای گروه‌هایی که رابطه نزدیکتر با ترکیه دارن طبیعتاً از ترکیه تهیه میشه. در مورد این درون‌ها اشاره فرمودید، این یگان شاهین که یکی از جدیدترین یگان‌های تحریر شام هستش و تخصصش روی ساخت درون و استفاده از اونها هستش، به گفته میشه که از کمک‌هایی رو از اوکراینیا هم دریافت کردن و البته این کمک‌ها آنچنان که برخی‌ها ادعا می‌کنن زیاد نبوده و صرفاً از نظر کمک‌های فکری و فایل‌های چاپ سه‌بعدی بوده که براشون فرستادن که این کوادکوپترها رو تبدیل بکنن به بمب افکن، یعنی اون مکانیزم نگه داشتن و آزاد کردن بمب‌ها و همینطور ساخت پره‌هایی که یا در حقیقت چاپ سه‌بعدی پره‌هایی که به گلوله‌های مختلف وصل میشه به انتهاش و اونها رو میتونن به زیر این درون‌ها کوادکوپترها وصل بکنن و اونها رو روی هدفشون رها بکنن. اینا رو اوکراینی‌ها بهشون کمک کردن، یه مقدار در مورد روش‌های مقابله با پارازیت‌های GPS و ارتباطات رادیویی این درون‌ها با کنترل کننده‌ها بهشون کمک کردن و چند تا همفکری دیگه و تونستن شروعی باشن برای یک یگانی که خیلی سریع تونسته قابلیت‌های قابل توجهی به دست بیاره. ما در ویدیوهای اخیر دیدیم که به خاطر تمرین‌های زیادی که کردن تونستن که خیلی موثر عمل بکنن در درگیری‌های هرچند کوتاه مدت ولی بسیار شدیدی که در این هفته اخیر داشتن با نیروهای بشار اسد. یک نوعش هم که خیلی برای من جالب بود که همین راکت‌های فلق 2 ساخت ایران رو تبدیل کرده بودن به موشک‌های کروز بالدار که به هدف‌های بشار اسد حمله می‌کردن و قدرت انفجاری زیادی داشتن، چون 100 کیلوگرم ماده انفجاری میتونستن حمله بکنن. برای مقایسه این درون‌های شاهدی که ایران به روسیه داده بود و در اوکراین استفاده شد، حد اکثر میتونن 50 کیلوگرم ماده منفجر حمله بکنن. بنابراین استفاده خیلی موثری کردن از امکانات جدید و همین درون‌ها، هم نوع بال ثابت و هم نوع بال متحرک که به طور موثری تونستن که به نیروهای بشار اسد حمله بکنن و به سرعت پیشرویشون تونست کمک بکنن. آقای ندیمی، یک تفاوت قدرتی که معمولاً گروه‌های شورشی این چنینی یا گروه‌های چریکی دارن با دولت‌های مستقر همین توان حملات هوایی بوده همیشه. چقدر با آسان‌تر شدن و کم هزینه‌تر شدن استفاده از پهپادها این توازن قدرت بین دولت‌های مستقر و گروه‌های شورشی داره به هم می‌خوره؟ واقعا همینطور شده. در سال اخیر ژنرال مکنزی هم فرمانده مرکزی هم به این نکته اشاره کرده بود چندین بار که برتری هوایی ایالات متحده به چالش کشیده شده با دسترسی که این گروه‌ها و این کشورها به امکانات خیلی ارزانی دارن پیدا کردن که بتونن
خیلی راحت با این درون ها و موشک‌های کروز دستساز به پایگاه‌های آمریکا و همینطور حالا هر کشور دیگه‌ای که نیروی نظامی داره و تاسیسات نظامی داره حمله بکنن. یک تحول عمده در شیوه و منش جنگیدن به وجود آورده. البته انتظار میره که شاید بشه گفت که بیش از حد شاید نباید انتظار داشت و شاید این ماه عسل بین جنگیدن و این روش استفاده از درون ها بعد از این مدتی به پایان برسه، زمانی که شرکت‌های فناوری و غول‌های صنایع دفاعی بتونن بالاخره این سرمایه‌گذاری که کردن و در مورد تجهیزات و امکانات ضد درون ها به نتیجه قطعی برسه و بتونن امکانات به نسبت ارزان قیمتی رو برای مقابله با این درون ها به ویژه انواع فوجی اونها که میتونن با ارتباط با استفاده از هوش مصنوعی با همدیگه ارتباط داشته باشن به وجود بیارن. و یکی از این روش ها استفاده از امواج الکترومغناطیسی هستش که میتونه تمام درون هایی که در یک محدوده‌ای در حال پرواز هستند روی بوردهای الکترونیکی اونها رو به اصطلاح برشته بکنه و همه رو باعث سقوطشون بشه. پس میشه انتظار داشت که این استفاده‌ای که از این گروه‌های کوچک، گروه‌های تروریستی، گروه‌های جنگجوی ناکشور استفاده میکنن از این روش‌ها شاید برای یه مدتی کاربرد داشته باشه و بالاخره این ارتش‌هایی که به امکانات بودجه‌ای قابل توجه دسترسی دارند بالاخره به اون روش‌هایی که میتونن این درون ها رو به طور کامل از کار بندازن دسترسی پیدا بکنن و شاید این ظرف چند سال آینده این اتفاق بیفته. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا. وزیر خارجه اسرائیل حمله این کشور به انبارهای موشکی و تسلیحات شیمیایی در سوریه در اولین روز سقوط اسد را تایید کرده و گفته این حمله برای جلوگیری از افتادن این مهمات به دست گروه‌های افراطی بوده. مقامات اسرائیلی میگن اونها به عنوان یک اقدام دفاعی وارد خاک سوریه شدند تا از حملات مشابه 7 اکتبر حماس جلوگیری بشه و به گفته اونها فقط هدف اسرائیل از این اقدام تامین امنیت شهروندان کشورشه. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، همین پیش پای شما بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل داشت صحبت میکرد و گفت اسرائیل هرگز از بلندی‌های جولان خارج نخواهد شد. حالا خروج اسرائیل به کنار میبینیم که در روزهای گذشته پیشروی هم کردن. این چه سیگنالی میفرسته به دولت بعدی سوریه بعد از سقوط بشار اسد؟ به احتمال زیاد به احتمالش وجود داره که دولت اسرائیل داره این کارا رو میکنه و قبلا دولت ترکیه رو مطلع کرده. احتمالش وجود داره چون نگرانی در اسرائیل وجود داره که واقعا این اسلحه هایی که الان در سوریه هستن میتونن به دست گروه های مانند داعش برسن یا اینکه کسی بخواد اونها رو قاچاق بکنه به حزب الله، چون هنوز این دولت جدید سوریه تسلط نداره روی تمام اماکن و انبارهای نظامی این کشور. و در اسرائیل واقعا این نگرانی وجود داره که این همه اسلحه که شما اگه یادتون بیاد وقتی ارتش صدام حسین سقوط کرد صدها میشه گفت حتی صدها هزار قبضه اسلحه و اینا افتاد به دست تروریست‌های القاعده و تروریست‌های گروه دیگه و ما دیدیم چه بلایی سر مردم عراق آوردن. برای اسرائیل نگرانی وجود داره که این اسلحه‌هایی که در انبارهای رژیم اسد بوده، ارتش رژیم اسد بوده، یا شاید بره به حزب الله یا اینکه بر علیه اسرائیل استفاده بشه و به احتمال زیاد اسرائیل و به نظر میاد که اسرائیل داره این کارا رو میکنه که در آینده سوریه دوباره یک تشدید یک تهدید نشه برای اسرائیل. حتی امروز نیروی هوایی سوریه رو هم اسرائیل نابود کرد روی زمین، 300 تا حمله انجام داد و به علاوه اون الان در اسرائیل یک نگرانی وجود داره که چون ما در طرف ما که در جولان هستیم، طرف مقابل حدود 47 سال بیشتر شد یک نیروی ارتش سوریه بود ولی اونا الان همشون رفتن، هیچ احدی اونجا نیستش. یعنی هر تروریستی میتونه بیاد اونجا و اسرائیلی مناطق رو تصرف کرده تا اینکه نیروهای دولت جدید سوریه برگردن و اونجا بتونن دوباره مستقر بشن و بتونن اون منطقه رو حفظ کنن. آقای جاودانفر، می‌بینیم که اسرائیلی‌ها حتی نخست وزیر این کشور محتاطانه خوشبین هستند به سقوط بشار اسد، اما فراموش نکنیم که کسی که الان فعلا بیشتر قدرت رو در سوریه در دست داره یکی از افراطی‌ترین گروه‌های
سنی در این کشور بوده، هرچند حالا این اواخر سعی کرده رویکرد متفاوتی از خودش نشون بده. چه تصویری میشه داشت از آینده رابطه اسرائیل و سوریه؟ واقعا سال بسیار خوبی از این نظر ما واقعا نگران هستیم، چون جولانی رئیس جدید، یعنی میشه گفت رهبر جدید سوریه، یک تروریسته. این گروه القاعده، اینا هم میشه گفت از دیدگاه ایدئولوژیک اینا پسرعموهای حماس هستن و حماس از اونها حمایت کرده. حالا بذاریم کنار که جمهوری اسلامی چقدر به حماس کمک کرد این همه سال و الان حماس با دشمنهای جمهوری اسلامی ایران احساس همدردی میکنه و اونها تبریک گفته. خب این واقعا نشون میده که از دیدگاه ایدئولوژیک واقعا این گروه میتونه چقدر برای اسرائیل خطرناک باشه و ما باید خیلی نگران باشیم در مورد این مسئله. از یه طرف دیگه ببینید یک مسئله رو نباید فراموش بکنیم. این گروه صاحب داره. این گروه که تنها نیستش، که صاحب داره. صاحبش آقای رجب اردوغان هستش، رجب طیب اردوغان. همونطور که حزب الله یک گروه نیابتی جمهوری اسلامی ایران بود، این گروه حیات الشمس اینا نیابتی ترکیه هستن. بدون کمک ترکیه به اینجا خود ترکیه رابطه دیپلماتیک با اسرائیل داره. آقای جاودانفر، میخوام یه تصویری داشته باشم از اینکه آینده سوریه چه شکلیه. آیا شبیه طالبان خواهد شد؟ آیا شبیه ترکیه خواهد شد؟ آیا شبیه قطر خواهد شد؟ چه شکلی خواهد داشت به نظرتون حکومت بعدی؟ هم به دلیلی که گفتم اینا صاحب دارن با صاحبش آقای اردوغان هست، همین هست. همین که می‌خواستم عرض کنم برای شما. ببینید آقای اردوغان یکی از اولویت‌های بزرگش بازگرداندن حدود 4 میلیون پناهجو سوریه هستش که در ترکیه هستن که نمیتونه، کشور ترکیه دیگه نمیتونه اونها رو جذب بکنه. و اگر آقای اردوغان میخواد اینا رو برگردونه، پس طبیعتاً ایشون به دنبال ثبات خواهد بود. نمیخواد الان با این همه حالی که اسد رو انداخته دوباره یک جنگ داخلی جدید در سوریه بشه. اون وقت پناهجوهای سوریه نمیگردن به سوریه همونطور که آقای اردوغان میخواد. پس میشه امیدوار بود که به خاطر این هدف بسیار مهم آقای اردوغان ما یک گروه اتفاقا معتدلتری رو ببینیم و شاهد ثبات باشیم حتی در سوریه. آیا به نظرتون حتی میشه تصور کرد که یک دولت اسلامگرایی این چنینی در سوریه سر کار بیاد و حتی روابط دیپلماتیک پیدا بکنه با اسرائیل، یا دیگه خیلی خوشبینانه است برای اسرائیل؟ فکر نکنم. در حال حاضر در اسرائیل هیچ کسی فکر نمی‌کنه که همچین چیزی اتفاق بیفته، ولی برای ما اکتفا به این می‌کنیم که این دولت جدید سوریه بیاد کشور سوریه رو دوباره بسازه، زندگی مردم خودش رو بهتر بکنه و کشور خودش رو که قبلا تبدیل شده بود به یک پایگاه نظامی جمهوری اسلامی و یک منطقه انتقال نظام جمهوری اسلامی رو تبدیل بکنیم به یک کشوری که مردم سوریه که این همه بدبختی یه ذره پارادوکس نیست؟ چطور ممکنه یک دولت اسلامگرای افراطی سر کار باشه ولی کاملا خنثی باشه در مقابل اسرائیل؟ به خاطر اینکه او صاحب داره. آقای اردوغان نمیخواد دوباره جنگ میشه، چون وقت پناهجوهای سوریه از ترکیه بر نمیگردن به سوریه. ممنونم از شما مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 بودید. اجازه بدید از این فرصت استفاده بکنیم بریم تا پیش از پایان برنامه تصاویر زنده ببینیم از آسمان دمشق که حالا دومین شب بعد از سقوط دولت بشار اسد رو داره تجربه میکنه. همطور که پیشتر همکارم مریم رحمتی هم گفت، قرار هست کمی دیرتر شورای امنیت سازمان ملل متحد جلسه‌ای در مورد بررسی وضعیت در سوریه تشکیل جلسه بده. تصاویر زنده رو دارید ببینید. در اون گوشه تصویر که نوری هم الان مشخص هست، کمی پیشتر آتشبازی برای شادی سقوط دولت بشار اسد در جریان بود. بسیاری از کسانی که در زندان‌های مختلف هستند در 24 ساعت گذشته از زندان‌های مخوف سوریه آزاد شدن. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از آسمان دمشق که حالا نزدیکای کمی قبل از 10:30 شب وقت محلی هست به پایان ببریم.